به نام الله، مهرورز مهرگستر. بهترین ستایش ها از آن الله است، پروردگار جهانیان، مالک روز جزا، بخشنده مهربان، مالک روز جزا. بار الها، تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. پس ما را به راه راست هدایت فرما، راه آنان که به دیشان نعمت داده ای و نه راه کسانی که بر آنان خشم گرفته ای و نه راه گمراهان. بار الها، بر محمد و آل محمد درود فرست، آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم درود فرستادی و بر محمد و آل محمد برکت عنایت فرما، آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم برکت عنایت فرمودی. و با سلام و عرض ادب و احترام خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، یک بار دیگر در خدمت شما هستیم با یکی دیگر از برنامه‌های بانوان عصر پیامبر. الله متعال رو شاکریم از اینکه این فرصت رو در اختیار ما قرار داد تا در خدمت شما خوبان و مهربانان باشیم و سخن بگیم از بانوانی که در طول تاریخ بشر زمین پیر و آسمان فرتوت نمونه اونها رو ندید و نخواهد دید. بانوانی که الگو هستند برای تمام جامعه بشری، خوشبخت ترین بانوان عصر بشریت، نه تنها عصر نبی صلی الله علیه و سلم بلکه کل تاریخ، چرا که عصر رسول الله صلی الله علیه و سلم بهترین عصرها بود. زرین ترین دوران تاریخ بشر دوران زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم بر روی کره خاکی بود و علی الخصوص در این جمع خوشنصیبانی که گرداگرد رسول الله صلی الله علیه و سلم جمع آمده بودند در مکه قبل از هجرت و یا در مدینه منوره شهر رسول صلی الله علیه و سلم بعد از هجرت، این جمع چه مردان و چه زنان، این نسل خوشبخت ترین نسل جامعه بشری بودند بدون شک و تردید. در این میان بانوانی که دوش به دوش برادران خودشون، دوش به دوش بقیه مسلمین جامعه در جهاد، در دعوت، در ابلاغ رسالت و در حمایت از دین رسول صلی الله علیه و سلم اسلام نقش غیر قابل انکاری داشتن، کمتر به اونها پرداخته شده. در برنامه گذشته اگر به خاطر داشته باشید درباره اولین ایمان آورنده به این دین، اولین کسی که به رسول الله صلی الله علیه و سلم ایمان آورد، اولین بانویی که ایمان آورد که اولین مسلمان هم بود، اولین بانویی که پشت سر رسول صلی الله علیه و سلم نماز خواند و به تعبیری بهتر اولین مسلمانی که پشت سر پیامبر این امت نماز گذارد، اولین مسلمانی که آیات کلام الله مجید را از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنید، اولین شخصی که الله متعال سفیر خود جبرئیل علیه السلام رو فرستاد تا به اون سلام عرض بکنه، اولین همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم، اولین شخصی که مادر اولین فرزند رسول صلی الله علیه و سلم بود، کسی که کوهی از صبر، دریایی از رحمت، آسمانی از عاطفه و اقیانوسی از درک و فهم بود، اون چشمه رحمت، اون نهر محبت، اون بانوی بزرگوار خدیجه کبری رضی الله عنها. در مکه مکرمه 15 سال قبل از تولد رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه‌ای با شرافت و نجابت در قریش به دنیا آمد. این بانو پاک زندگی کرد، پاک زیست و شرافتمندانه زندگی کرد در خانواده خودش. ثروت زیادی به همراه داشت، از خانواده ثروتمندی بود. کار تجارت را آغاز کرد
2 بار ازدواج نمود تا قبل از سن 40 سالگی خودش. از این 2 بار ازدواج، یکی پس از دیگری بعد از وفات شوهرانش، 1 فرزند به همراه داشت، تا اینکه در کاروان تجاری خودش جوانی رو میدید، جوانی در مکه مکرمه، جوانی که هوش از سر نه تنها دختران بلکه پسران و کل جامعه مکه برده بود. صداقتش، نجابتش، پاک دامنیش، درک و فهمش، کمالش، جمالش، شجاعتش، بصیرتش، کمک به یتیمان و نجابت و بسیاری از فضایل حسنه دیگه‌ای که این جوان زیبای روی زیباخو در خودش داشت. این جوان در مکه مکرمه از همون ابتدا به محمد امین مشهور بود. 25 سال سن داشت. از پدر و مادر خبری نبود. قبل از اینکه به دنیا بیاد پدر فوت کرده بود. در کودکی مادر رو از دست داده بود. پدر بزرگ در 12 سالگی از دنیا رفته بود و پیش عموهای خودش زندگی میکرد. نه خواهری داشت، نه برادری، نه پدر و نه مادری. این جوان گرچه اینها رو نداشت اما دنیایی از فضایل داشت. گرچه اینها رو نداشت گویی کل شهر مکه خواهر و برادر و پدر و مادرش بودند. از فرط محبتی که نسبت به این جوان داشتند، از فرط علاقه و اهمیت و نجابتی که در این جوان می‌دیدند. این جوان گل سرسبد نه تنها جوانان مکه بلکه کل عرب و کل عالم بود. ابر پیامبر تاریخ محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در مکه مکرمه مشغول تجارت بود تا سربار عموهای خودش نباشه. در این میان خدیجه رضی الله عنها هم که مشغول به تجارت بود و مردان زیادی در کاروانش تجارت می‌کردند، چشم نیمه نگاهی به رسول الله صلی الله علیه و سلم داشت. محمد امین قبل از رسالتش 15 سال قبل از رسالت در کاروان خدیجه رضی الله عنها مشغول به تجارت بود. خدیجه رضی الله عنها خواستگاران زیادی داشت، خواستگارانی از اشراف قریش، کسانی که حاضر بودند هر شرطی رو برای ازدواج با این بانوی بزرگوار که در جمال و در کمال و در ثروت کم نداشت بپذیرند تا این شرف و افتخار نصیبشون بشه که همسری مانند خدیجه رضی الله عنها داشته باشند. اما مادرمان خدیجه رضی الله عنها به دنبال کس دیگری میگشت. خدیجه رضی الله عنها به دنبال مال و به دنبال پست و مقام نبود. خدیجه رضی الله عنها در انتخاب همسر آینده خودش به دنبال کمالات میگشت. خدیجه رضی الله عنها خودش نمونه کاملی از کمالات و اخلاق والا بود و به دنبال کسی میگشت که بتونه با اون زندگی خوبی داشته باشه. در این میان تعریف های رسول الله صلی الله علیه و سلم ذهن و قلب خدیجه رضی الله عنها رو مشغول کرده بود. کم کم واسطه پیدا کرد تا از اون طریق بتونه که به رسول الله صلی الله علیه و سلم این خبر رو برسونه. خبر به رسول الله صلی الله علیه و سلم رسید. رسول الله صلی الله علیه و سلم برای خواستگاری رفتن. جواب خواستگاری مثبت بود. ازدواج در 25مین سال زندگی مبارک رسول الله صلی الله علیه و سلم صورت گرفت. رسول الله صلی الله علیه و سلم در اون زمان 25 سالگی با شخصی ازدواج کرد که 15 سال از خودش بزرگتر بود. چند نکته در این مورد در این ازدواج نهفته است که باید اشاره بشه. اول اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم از 25 سالگی تا 25 سال بعد تا 50 سال سن مبارکش فقط با خدیجه کبرا رضی الله عنها زندگی کرد. خدیجه که 15 سال از ایشون بزرگتر بود. بهترین عمر خود رو رسول الله صلی الله علیه و سلم، جوانی خود رو رسول الله صلی الله علیه و سلم به همراه زنی زندگی کرد که 15 سال از او بزرگتر بود و 2 بار هم قبلا بیوه شده بود و ازدواج کرده بود. تهمت هایی رو که عده‌ای از مغرضین، نشخوار کنندگان یاوه های غرب و عده‌ای از خود اونها به زبون میارن که بخوان رسول الله صلی الله علیه و سلم رو متهم بکنن برای اینکه در ازدواج‌های متعدد به دنبال اغراض شخصی و شهوانی بوده. این ازدواج خودش بزرگترین دلیل بر دروغ بودن این ادعاست. رسول الله صلی الله علیه و سلم با کسی ازدواج میکنه که 25 سال
با اون زندگی کرده و 15 سال از اون بزرگتره. تا 50 سال رسول الله صلی الله علیه و سلم فقط با خدیجه کبری رضی الله عنها زندگی کرد. از طرف دیگری خدیجه کبری رضی الله عنها هم در انتخاب همسرش هیچ به این اهمیت نداد که این جوان پدر، مادر، خواهر و برادر نداره، بلکه به دنبال حتی ثروت هم نداشت. رسول الله صلی الله علیه و سلم خودش برای دیگران تجارت میکرد، من جمله خدیجه رضی الله عنها که به تعبیری رسول الله صلی الله علیه و سلم یکی از کارگرانی بود که در کاروان خدیجه رضی الله عنها کار میکرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه خدیجه رضی الله عنها زندگی رو آغاز نمود. 15 سال زندگی با آرامش و آسایش گذشت. زیباترین خانه تاریخ، آرامترین خانه روی زمین، خانه بزرگترین پیامبر تاریخ، بزرگترین انسان روی زمین رسول الله صلی الله علیه و سلم و بزرگ بانوی اسلام، از بزرگترین بانوان تاریخ خدیجه کبری رضی الله عنها بدون شک بهترین خانه‌ای بود که روی زمین برپا شد. در این خانه فرزندانی متولد شدند، 6 فرزند نازنین، فرزندان رسول الله صلی الله علیه و سلم، 2 پسر قاسم و عبدالله که ملقب به طاهر و طیب هست، و 4 بانوی بزرگوار دیگر و مانند مادرشون خدیجه رضی الله عنها، زینب، رقیه، ام کلثوم و فاطمه رضی الله عنهن اجمعین در این خونه به دنیا آمدند و متولد شدند و زندگی کردند. خانه رسول الله صلی الله علیه و سلم مظهر محبت، محل آسایش و محل آرامش رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. 15 سال زندگی آرام گذشت. رسول الله صلی الله علیه و سلم همچنان و خدیجه رضی الله عنها در مکه مکرمه به عنوان بهترین ها یاد میشن. کسانی که قبل از اسلام، قبل از این که رسالت بر رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل بشه، هم در اون جوی که خفقان و فساد مکه مکرمه را فرا گرفته بود، هرگز دامن به گناه آلوده نکردند و هرگز در برابر بتی سجده نکردند و هرگز از اون آثار رذیله اخلاقی که در مکه مکرمه و در اون جو در کل دنیا در اون زمان وجود داشت متأثر نشدند. پاک زیستند و پاک ماندند و پاک لقب گرفتند، تا اینکه در اون شب تاریخی در رمضان 40مین سال عمر رسول الله صلی الله علیه و سلم، محمد امین صلی الله علیه و سلم در غار حرا عادت کرده برای عبادت، برای تفکر، برای خلوت کردن با رب خودش میره گوشه ای از شهر مکه اون روز و داخل مکه امروزی در غار حرا در کوه نور خلوت میگزینه. مادرمان خدیجه رضی الله عنها در این فرصت چند روزی که طول میکشه برای ایشون غذا میبره. ارتفاع بسیار زیادی است. عزیزانی که مشرف شدن به مکه مکرمه و از نزدیک دیدن غار حرا رو در کوه نور، بالا رفتن از این غار کار آسانی نیست، بالا رفتن از این کوه و رسیدن به اون غار. خدیجه رضی الله عنها در سن 55 سالگی در اون روز برای رسول الله صلی الله علیه و سلم غذا میبرند، آب میبرند برای همسر خودش خدیجه رضی الله عنها. یکی از مهمترین ویژگی های خدیجه رضی الله عنها که واقعا جای الگو برداری داره، توجه بیش از حد خدیجه رضی الله عنها به همسر بزرگوارش. همیشه در زندگی مادرمان خدیجه رضی الله عنها در سختی ها، در خوشی ها تنها نگذاشته رسول الله صلی الله علیه و سلم رو و تمام شرایط اون رو درک کرده، تمام اخلاق و رفتار اون رو درک کرده و سعی کرده که خودش رو مطابق بکنه با اونها، سعی کرده که بهترین باشه در تعامل با این اخلاق، در تعامل با این رفتار، در تعامل با خواسته های رسول الله صلی الله علیه و سلم. هرگز در مقابل خواسته های رسول صلی الله علیه و سلم، در مقابل گفته های رسول صلی الله علیه و سلم، در مقابل زندگی رسول صلی الله علیه و سلم نگفت، خشمگین نشد، رد نکرد و صدا بلند ننمود. مادرمان خدیجه رضی الله عنها در مکه مکرمه است. رسول الله صلی الله علیه و سلم در اون شب در غار حرا مشغول عبادت. قرار اتفاق بزرگی بیفته، قراره که حلقه اتصال زمین و آسمان بعد از چند صد سال قطع شدن
بعد از عیسی علیه السلام دوباره وصل بشه این حلقه ارتباط بین زمین و آسمان. در اون شب مکه مکرمه برای نزول وحی انتخاب شده. غار حرا محل ایستگاه رسیدن جبرئیل امین علیه السلام، فرشته وحی که از آسمان بیاد و اولین آیات کلام الله مجید، معجزه جاویدان رسول الله صلی الله علیه و سلم رو به قلب نازنین رسول صلی الله علیه و سلم القا بکنه و تلاوت بکنه. مکه مکرمه انتخاب شده برای این عظمت. رسول الله صلی الله علیه و سلم انتخاب شده و بلکه به تعبیر بهتر خانواده رسول صلی الله علیه و سلم انتخاب شدن. خدیجه کبرا انتخاب شده برای این مهم تا یاری بکنه رسول الله صلی الله علیه و سلم رو. آیات نازل شد. رسول الله صلی الله علیه و سلم در اون سکوت شهر مکه رو فرا گرفته بود. در غار حرا شخصی وارد شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم رو در آغوش گرفت و فشرد محکم: بخوان، من خواندن بلد نیستم. دوباره این حرکت تکرار میشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن انقدر من رو محکم فشار میداد که من میترسیدم اگر جواب دیگری بدم جان من خارج بشه. من خواندن بلد نیستم. بار سوم: بخوان، من خواندن بلد نیستم. دوباره این تکرار میشه. از ترس اینکه جان رسول صلی الله علیه و سلم از بدن مبارک خارج بشه، به تعبیر خودشون من گفتم چه بخوانم؟ بعد فرمود: اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. 5 آیه اول سوره مبارکه اقرأ، 5 آیه اول قرآن کریم برای این امت نازل شد. ارتباط آسمان و زمین برقرار گشت. آخرین پیامبر تاریخ و بزرگترین پیامبر روی زمین رسالتش آغاز شد. اما این پیامبر فقط قبل از این مدت خوابهایی دیده که اون خوابها اشاره‌هایی بوده برای وحی. خودش هم آگاه نبوده از این که قرار امروز پیغمبری بشه. این اتفاق رو که میبینه، این برخورد وقتی برمیگرده میبینه که هیچ اثری از اون شخص نیست. از غار حرا دوان دوان خارج میشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم دوان دوان به سمت مکه مکرمه در حال حرکت، به سمت خانه خودش، به سمت خانه امن خودش، همون جایی که هرگاه پریشان میشد، همون خانه‌ای که هرگاه در بیرون از این خانه اگر مشکلی براش پیش می اومد، اگر پریشانی براش پیش اومد، اگر نگرانی پیش می اومد، می آمد و دم در این خانه رو میزد، به این خانه پناه می برد. چرا که این خانه شخصی در اون بود، خدیجه کبرا رضی الله عنها، کسی در این خانه بود که وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم کوهی از غم و اندوه رو به دوش داشت، می آمد اینجا، همینها رو فراموش می کرد. دم در خانه خدیجه رضی الله عنها وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد شد، رسول الله صلی الله علیه و سلم پریشان، مضطرب، نگران. همسر بزرگوار، مادر مؤمنان خدیجه، رفیق سفر، همراه، همسفر، کسی که 15 سال زندگی میکنه با همسرش و به خوبی میشناسه اخلاق و رفتار او را آگاهه، هیچ پریشان نشد، نگران نشد، پریشانی رو بیشتر نکرد، نگرانی رو بیشتر نکرد. نگفت محمد صلی الله علیه و سلم چی شده؟ چرا مضطربی؟ چرا نگرانی؟ چرا انقدر از هم پاشیدی؟ چرا اینجوری به هم ریختی؟ این رو بیشتر نکرد، این نگرانی رو بیشتر نکرد. این خودش درسیه برای خواهران ما، برای مادران ما. وقتی که همسری وارد خونه شد، وقتی فرزندی وارد خونه شد، وقتی برادری وارد خونه شد، نگران بود، مضطرب بود، پریشان بود، ما یک کمی صبر بکنیم، عجله نکنیم، خودمون بدتر از اون نشیم، اون رو پریشانترش نکنیم، نگرانترش نکنیم، با اخم خودمون، با حزن خودمون، با پریشانی خودمون، با غضب خودمون، با سوال پیش کردنهای خودمون، چی شده؟ چرا این کاری کردی؟ چرا اینجوری شد؟ چی شد؟ درک بکنیم این شرایط رو، سعی بکنیم بیاد داخل آروم بشه، خودش شروع بکنیم به صحبت کردن، چه از خارج از خانه. اگر عزیزی همسرش، برادرش، فرزندش از محیط خارج از خانه آمده، در بیرون از خانه درگیر شده، نگران، پریشان، فشار روحی داره، فشار جسمی داره، فشار عصبی داره، مریضه، وارد خونه شده، حرفی زد، پرخاشی کرد، حتی حرف نادرستی زد، حرف ناسنجیده‌ای زد، برخورد ناشایستی داشت، سری موضع نگیریم، سری از کوره خارج نشیم، سری از کوره به در نریم، سعی بکنیم
شرایط رو درک بکنیم، سعی بکنیم بهش فرصت بدیم، سعی بکنیم آرومش بکنیم با سکوت خودمون، با برخورد شایسته خودمون. ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها همین که رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد خانه شدن فرمودن زملونی زملونی، من رو بپوشون، من رو بپوشون. ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها بدون درنگ، بدون اینکه صحبتی بکنه، بدون اینکه چیزی بپرسه و این پریشانی رو بیشتر بکنه، فقط دستور رو اطاعت کرد. سریع رسول الله صلی الله علیه و سلم رو پوشاند و صبر کرد، هیچی نگفت، سکوت کرد تا رسول الله صلی الله علیه و سلم اندکی آرام بشن. خود ام المؤمنین خدیجه نشسته، همسر پیش همسرش نشسته، محبوب پیش محبوبش نشسته، یاور پیش یاورش نشسته و اونجا می نشینه پیشش تا رسول الله صلی الله علیه و سلم آرام بشن. بعد از آرامش رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن همچین اتفاقی برای من افتاد. در جواب سؤال خدیجه رضی الله عنها که فرمود بعد از آرامش چه گذشت بر شما؟ چرا پریشانی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم جریان رو ذکر کردن. این گونه اتفاق افتاد برای من. شخصی آمد همچین الفاظی رو گفت. رسول الله صلی الله علیه و سلم این جملات رو گفتن و فرمودن خدیجه من بر خودم نگرانم، من نگرانم بر خودم، می ترسم از این که مصیبتی به من نرسه، بلایی به من نرسه. این تعبیر رسول صلی الله علیه و سلم نیست، تعلیق بنده است. اما رسول صلی الله علیه و سلم فرمود بنده من نگرانم خدیجه، بر خودم نگرانم. رسول الله صلی الله علیه و سلم از این نگران بود که همچین اتفاقی بی سابقه بود، همچین اتفاقی رو نشنیده بود، ندیده بود. بعد از اینکه ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها این جملات رو شنید، این که رسول الله صلی الله علیه و سلم نگرانه و از این بیم داره که نکنه ضرری بون برسه، نکنه جنی بوده، نکنه شیطانی بوده به سراغش آمده، در جواب سری دلداری داد رسول الله صلی الله علیه و سلم رو. هرگز الله متعال شما رو خوار نخواهد کرد. الله لا یخزیک الله ابدا. قسم به ذات الله که ایشون الله متعال شما رو خوار نخواهد کرد، شما رو تنها نمیگذاره، شما رو محاله که الله متعال شما رو از بین ببره و شما رو ذلت بکشونه و خوار بکنه. نه تنها این حرف رو زد، دلیل آورد برای حرف خودش. رسول الله صلی الله علیه و سلم در این شرایط نیاز دارن به دلداری، نیاز دارن به اینکه کسی بیاد و این شرایط رو این صحبتی بکنه اینجا تا رسول الله صلی الله علیه و سلم آروم بشن. و چه کسی بهتر از مادرمان خدیجه، همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم، کسی که بهتر از هر کس دیگری شناخت رسول الله صلی الله علیه و سلم رو. همون موقعی شناخته بود که 25 ساله بود، همون موقعی شناخته بود که جوانی بود در شهر مکه به مشغول تجارت بود. امروز که پیغمبر شده خدیجه رضی الله عنها بسیار خوشحاله. و چرا نباید خوشحال باشه که همسرش محمد امین صلی الله علیه و سلم امروز به مقام نبوت رسیده. امروز خدیجه همسر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. چرا نباید خوشحال باشه انسان وقتی امروزه انسانی به مدیریتی میرسه، به وزارتی میرسه، به سفارتی میرسه، به پادشاهی میرسه، ریاستی به دست میاره، خانمش چقدر خوشحاله. و چرا نباید مادرمان خدیجه رضی الله عنها خوشحال باشه به خاطر درجه معنوی که به رسول صلی الله علیه و سلم رسیده، به خاطر درجه نبوت، درجه رسالت، به خاطر این عظمت. بانویی که از همون ابتدا ذهنش، فکرش، خواستهاش این چیزها بود، مکارم اخلاقی بود، معنویت ها بود و به دنبال این فضایل انسانی بود، نه به دنبال مال بود، نه به دنبال جاه و مقام. امروز به این درجه رسیده. از این خوشحاله که در کنار این شخص این فرصت به اون داده میشه تا خودش رو بالا ببره. از این خوشحاله وقتی همسر رفت بالا اون هم رشد میکنه. نگران نیست از این که اگر همسر من به جایی دست پیدا کرد، به مقامی دست پیدا کرد، من میمونم. اگر همسر من مدرکی پیدا کرد، اگر همسر من پست مقام و پول ثروتی پیدا کرد، در مقابل اون من کم آوردم. نه، خوشحاله. و از این خوشحاله که خودش رو میتونه بکشونه بالا. از این خوشحاله که این فرصت هم به اون داده میشه تا برای نصرت دین، تا برای نصرت رسالت جدید
سربازی باشه در کنار رسول الله صلی الله علیه و سلم، بزرگترین همراه رسول صلی الله علیه و سلم و حامی رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه و دفاع بکنه. حضرت خدیجه رضی الله عنها نه تنها فرمود شما نگران نباشید، الله شما رو خوار نمیکنه، الله شما رو تنها نخواهد گذاشت و دلیل آورد برای این حرف خودش. باید تا حدودی این حرف رو با دلیل ثابت بکنه. شما این کار رو کردی به خاطر این، حالا دلیل میاره. مادرمان خدیجه رضی الله عنها شروع میکنه به دلیل آوردن و جملاتی رو بر زبان میاره که رسول الله صلی الله علیه و سلم رو کاملا آرام میکنه. بعد از یک میان برنامه با هم جملات مادرمان خدیجه رضی الله عنها را درباره این اتفاق و دلداری به رسول صلی الله علیه و سلم میشنویم. با ما باشید بعد از این میان برنامه. با عرض سلام مجدد خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، رسول الله صلی الله علیه و سلم با عزیزترین یار زندگیش بزرگترین اتفاقی رو که در زندگی براش افتاده مطرح میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم نگران از اتفاقی که براش افتاده، اما خدیجه کبری رضی الله عنها نه تنها نگران نمیشه بلکه عزیزترین فرد زندگی خودش و بلکه عزیزترین انسان روی زمین رو دلداری میده. همه انسان ها، همه همسران علل خصوص شوهرها نیاز دارن به دلداری همسران خودشون، به دلداری بانوی خودشون در خانه، در هر درجه و مقامی که باشن، هر پستی که داشته باشن، هر چقدر در بیرون از خونه مردم حرف اونها رو گوش بکنن، هر چقدر مقام داشته باشن، پست داشته باشن، نیرو داشته باشن، کارگر داشته باشن، لشکر و ارتش هم داشته باشن، اما باز هم نیازمند اینن که وقتی در محیط خونه وارد شدن، وقتی که در کنار خانواده قرار گرفتن، از طرف خانواده، از طرف همسر خصوصا، از طرف فرزندان حتی دلداری بشن، از طرف اونها مورد تایید قرار بگیرن، نه تنها مورد تایید و محبت قرار بگیرن که همراهی بشن. البته نیازی نیست که همیشه تایید در هر کاری باشه، در کارهای درست، در جاهایی که واقعا دارن درست حرکت میکنن باید تایید بشن، یاری بشن و مسیری رو که برمیدارن همسر سنگ راه اونها نشه. اگر در راه خطری وجود داره، اگر در این مسیر تهدیدی وجود داره، همسر نیاد خودش باز سنگ دیگری بر این سنگ اضافه بکنه، بلکه بیاد دلداری بده، بلکه بیاد حمایت بکنه، بلکه بیاد ثابت بکنه که من هستم، به خاطر اون عقب نکشه، به خاطر اون پا پس نکشه. علل خصوص خانم هایی که شوهر دعوتگری دارن، علل خصوص اون عزیزانی که در میدان دعوتن، این چیزها رو باید از مادرمان خدیجه رضی الله عنها یاد بگیرن. ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها بزرگترین الگوست برای بانوانی که همسران اونها دعوتگرن، خواهرانی که برادران اونها دعوتگرن، مادران عزیزی که فرزندان اونها دعوتگرن، که بدونن مسیر دعوت، مسیر تبلیغ اسلام، مسلمان بودن، مؤمن بودن، متبع بودن مشکلاتی رو داره، سختی هایی رو داره، طبیعتاً نابرد رنج گنج میسر نخواهد شد، که باید در کنار خواهر و برادر و همسر خودشون بایستن، باید در کنار فرزند خودشون بایستن و از اونها حمایت بکنن، اونها رو دلگرم بکنن، اونها رو یاری بکنن در این مسیر. ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها با تمام وجود خودش برای رسول الله صلی الله علیه و سلم قدم گذاشته. مادرمان خدیجه رضی الله عنها فرمود والله لا یخزیک الله ابدا، ذات الله قسم که الله متعال شما رو، ای رسول خدا، شما رو ذلیل نخواهد کرد، شما رو خوار نخواهد کرد. چرا که انک لتصل الرحم، شما رابطه خویشاوندی رو برقرار کردید، شما به دوربری‌های خودشون، دوربری‌ها رسیدگی کردید، شما از حال اطرافیان غافل نشدید، شما انسان بی توجهی نبودید به اطراف خودتون، بلکه همیشه دوربر رو سر کشیدید، خبرگیری کردید، به بقیه رسیدگی کردید. و تصدق الحدیث، راستگو بودی شما صداقت داشتید، شما در رفتارتون راستگو بودید، شما در گفتارتون راستگو بودید، شما در کردارتون راستگو بودید. کردار، رفتار، گفتار رسول صلی الله علیه و سلم همه راست بوده است. تصدق الحدیث، شما راست گفتار بودید، شما همیشه راست گفتید، کسی از شما دروغی نشنیده تا به حال. انک لتصل الرحم و تصدق الحدیث و تحمل الکل، شما در جاهایی که مشکلی بوده، باری در جامعه بوده، بار مشکلات و
سختی های جامعه و مردم رو به دوش گرفتید. شما همیشه به بقیه کمک کردید. شما هر جا سختی و مشکلی بوده سعی کردید برید کمک بکنید، حل بکنید اون مشکل رو، سعی کردید اون بار رو به دوش بگیرید تا بر دیگران سنگینی نکنه و سبک بکنید بار اونها رو، بار مشکلاتشون رو، بار زندگی اونها رو، بار سختی های اونها رو. و علاوه بر این و تقر ضیف، شما میهمانی که پیش شما میاد میهمانهای خودشون رو شما احترام کردید، از اونها پذیرایی کردید، به اونها احترام گذاشتید، به میهمانها احترام گذاشتید، میهمان نواز بودید. و علاوه بر این تعینوا علی نوائب الحق، شما هر جایی که عده مدافعینی برای حق بودن شما اونها رو یاری کردید. شما همیشه هم پیمان بودید با کسانی که در راه حق پیمان بستن. شما همیشه در راه حق و حقیقت قدم برداشتید و نه تنها قدم برداشتید که یاری هم کردید. کسی که این همه رابطه خویشاوندی برقرار کرده، کسی که راست گفتار بوده، کسی که همیشه بار مشکلات جامعه رو به عهده گرفته، کسی که پذیرایی کرده از میهمانها، میهمان نواز بوده و کسی که پیوسته در راه حق قدم برداشته و یار و یاور حق بوده، هرگز الله تعالی او رو خوار نخواهد کرد. نه تنها خدیجه رضی الله عنها دلایل رو مطرح کرد، فقط تنها در بحث گفتار و در بحث ادعا نبود، در کار عملی هم شروع کرد. مادرمان خدیجه رضی الله عنها اول با صحبت خودشون رسول الله صلی الله علیه و سلم رو دلداری دادن، صفات نیکی اونها رو به زبون آوردن، راهی رو که دارن میرن میطلبه که خواهران ما، مادران ما در برخورد با فرزندان، در برخورد با برادران، در برخورد با همسر این کمک بکنن، این روش رو برخورد رو داشته باشن، به اونها یادآوری بکنن، صفات نیک اونها رو بیاد اونها بیارن، اونها رو دلداری بدن، ته دل اونها رو خالی نکنن، اگه اونها ابراز نگرانی کردن بدترش نکنن. علاوه بر این مادرمون خدیجه رضی الله عنها حرکت کرد و پیش ورقه ابن نوفل پسر عموی خودش رفت. یکی از عالمان مسیحی بود که تورات رو به عربی ترجمه می‌کرد و اطلاعاتی داشت درباره ادیان، درباره پیامبران، درباره رسالت‌های سماوی گذشته و این مسئله رو در میان گذاشت. به همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت گوش بکن که پسر عموی تو محمد صلی الله علیه و سلم چی میگه و چه اتفاقی براش افتاده. مشکلی که پیش میاد در خونه، مشکلی که پیش میاد در زندگی، همسر وظیفه داره که اون رو به پیش اهل فنش ببره. مشکلی اگر در خونه پیش اومد، خانم محترم، خواهر محترم، مادر محترم نیاد این مشکل رو علنی بکنه، نیاد این رو به شبکه‌های خبری پخشش بکنه، بلکه اون رو اگر به عنوان خیرخواه، به عنوان مصلح، قصد اصلاح داره، قصد کمک داره، باید به اهل فنش سپرد، باید با کسی مشورت بشه که واقعا بدونی میتونه مشکلی حل بکنه، میتونه این مسئله رو حلاجی بکنه. نه با هر کسی، نه تو هر محفلی، نه هر جایی. این مسائل اگر مشکلی هست نباید مطرح بشه، اگر عیبی هست هر جا نباید گفته بشه، نباید آبروریزی بشه، نباید بدبینی ایجاد بشه، نباید ترور شخصیت بشه. ورقه ابن نوفل وقتی این کلام رو شنید از رسول صلی الله علیه و سلم، اون اتفاقی که برای ایشون افتاده، گفت والله این همون فرشته است که بر ادیان گذشته نازل شده بود، بر پیامبران نازل شده بود، در ادیان گذشته کتاب‌های آسمانی رو می آورد، جبرئیل امین علیه السلام. این صفاتی رو که تو مطرح کردی دقیقاً مال اون فرشته است و بشارت باد بر تو که تو پیغمبری، شک نکن در این. و کاش من زنده میماندم که از تو حمایت میکردم اون زمانی که قوم تو رو از این شهر بیرون بکنن. رسول الله صلی الله علیه و سلم نمونه جوانان مکه است. مردم مکه به این شخص بیشتر از چشمان خودشون اعتماد دارن. مردم مکه این شخص رو بر تمام مال و جان و ناموس خودشون امین دانستند و امین میدانند. این شخص رو حاضرند به گفته های این ایمان بیارن، به دیده های خودشون شک بکنن، اما به گفته های این شخص شک نمی کنند تا به اون روز. پذیرفتن این تعبیر، این جمله برای رسول صلی الله علیه و سلم عجیبه. او مخرجیهم، آیا من رو این را اخراج میکنن؟ من رو این را بیرون میکنن از این شهر؟ ورقه گفت بله. هیچ پیامبری این دستور، این رسالت، این فرشته برای اون نازل نشده مگر اینکه قومش چنین معامله‌ای با اون داشتن. امروز مشکلات رسول الله صلی الله علیه و سلم آغاز میشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم و بانوی بزرگوار، همسر بزرگوار ایشون خدیجه رضی الله عنها، بعد از 15 سال زندگی آرام مشترک
امروز زندگی سخت مشترکی رو باید تحمل بکنن. امروز روز رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم در 40 سالگی آغاز شد. خانه رسالت، خانه مادرمان خدیجه، خانه‌ای که فرزندی مثل فاطمه زهرا رضی الله عنها را به امت اسلامی هدیه داد، امروز دچار سختی ها و مشکلات خواهد شد. از اون روز به بعد مشکلات شروع شد. سختی های دعوت نه تنها برای رسول الله صلی الله علیه و سلم بود، بلکه برای مادرمان خدیجه هم بالطبع بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم دستور نازل شد که شما باید دعوت خودتون رو علنی بکنید. رسول الله صلی الله علیه و سلم در راه دعوت مشکلات و سختی هایی رو که در مکه تحمل میکرد، توهین ها، نیش زخم ها، بیمهری ها، تهدید ها، شکنجه ها، همه این مشکلات و سختی ها رو وقتی بیرون از خانه تحمل میکرد و به در خانه میرسید، گویی همه اینها رو دم در مانند کفش های مبارکش میکشید و وارد خانه میشد. وارد خانه که میشد، در داخل خانه خدیجه رضی الله عنها با دلداری های خودش، با همراهی خودش، با همفکری خودش، با محبت خودش بزرگترین پیامبر تاریخ رو حمایت میکرد. گل سرسبد هستی رو آرام میکرد و رسول الله صلی الله علیه و سلم رو دلداری میداد. خانه رسول صلی الله علیه و سلم محل آرامش ایشون بود. خانه خدیجه محل آرامش رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. اما این مشکلات و سختی ها از طرف خدیجه رضی الله عنها مورد حمایت قرار گرفت. مورد حمایت قرار گرفت و بارها مورد حمایت قرار گرفت. با مالش، با فکرش، با صبرش، با استقامتش، با نجابتش، با درک والای خودش، همه تمام وجودش در اختیار رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. اوج این مشکلات زمانی بود که رسول الله صلی الله علیه و سلم مورد تحریم قرار گرفتند. بنی هاشم، طایفه رسول صلی الله علیه و سلم، از طرف قریش ظالمانه در شعب ابی طالب محاصره شد. سال هفتم بعثت، 7 سال بعد از اون رسالت، بعد از تحمل مشکلات و سختی ها و شکنجه ها و آزار و نیش زخم های قریش، تحریم، رسول الله صلی الله علیه و سلم و خانواده بزرگوارشون و مؤمنین و بنی هاشم به طور عموم، حتی کفار بنی هاشم، در شعب ابی طالب، گردنی از کوه به اسم ابو طالب، اونجا محاصره شدن. کسی حق نداشت با اونها ازدواج بکنه، کسی حق نداشت با اونها مال بده، کسی حق نداشت با اونها تجارت بکنه، کسی حق نداشت با اونها خرید و فروش بکنه. در اون گرمای طاقت فرسای مکه مکرمه که الله بر عزتش روز افزون بیفزاید، تا درجه 60 درجه 65 درجه در تابستان صدای گریه و ناله از کودکان و فرزندان بالا می رفت. مرضی های مختلف، سختی ها، مشقت ها، 3 سال، نه 1 روز، نه 2 روز، نه 3 روز، بلکه 3 سال کامل مسلمین رو در بر داشت و در این جمع مادرمان خدیجه رضی الله عنها هم بودند. تاجر بزرگ مکه، بزرگ بانوی تاجران مکه، حاضر نمیشد به این راحتی ببینه که بقیه گرسنگی و تشنگی تحمل میکنن. تمام مال خودش رو در این راه فدا کرد. بازار سیاهی که تشکیل شده بود با چند برابر قیمت پول میداد تا برای این جمع، کسانی که در محاصره هستن، لقمه غذایی پیدا بشه. تمام ثروت خودش رو در این شب، در این 3 سال خرج نمود، تا جایی که خود ام المؤمنین خدیجه رضی الله عنها هم به علت کمبود غذا، به علت مشقت و سختی ها بیمار شد. در این شب فاطمه رضی الله عنها، ام کلثوم رضی الله عنها از فرزندان رسول صلی الله علیه و سلم هم در کنار مادرند. مادر به همراه همسر بزرگوارش، به همراه فرزندان بزرگوارش و بقیه صحابه و مسلمانان سختی های بسیاری رو تحمل میکنند. سال 10 بعد از پایان رسیدن این پیمان ناجوان مردانه در تحریم بنو هاشم، رسول الله صلی الله علیه و سلم مصیبت سختی رو تجربه کردن. ابو طالب وزیر
خارج از خانه رسول صلی الله علیه و سلم از دنیا رفت. رسول الله صلی الله علیه و سلم بر بستر ابو طالب هرچی تلاش کردن تا آخرین لحظات کلمه شهادت را به زبان بیاره، اطرافیان ابو جهل و امثالش نگذاشتن. ابو طالب بدون ایمان از دنیا رفت. این مصیبت بر رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار گران بود، اما کاش فقط همین مصیبت در اون سال باقی میماند. چند مدت بعد از اون روزی رسول الله صلی الله علیه و سلم به خانه تشریف بردن که همسر همراز یار 25 ساله رسول الله صلی الله علیه و سلم در بستر بیماری است. مادر فاطمه زهرا، مادر مؤمنان، یار و یاور و وزیر داخل خانه رسول الله صلی الله علیه و سلم در بستر بیماری آخرین لحظات عمر مبارکش رو میگذرونه. 25 سال زندگی مشترک، 25 سال حمایت، 25 سال دلداری، هم نشینی، هم کلامی، هم سنگری، هم فکری، هم راهی در این مسیر رسالت. در 10 سال آخر امروز رسول الله صلی الله علیه و سلم باید با همسر خودش وداع بکنه. در رمضان سال دهم رسول الله صلی الله علیه و سلم عزیزترین همسر خود خدیجه رضی الله عنها را از دست داد. مادر مؤمنان خدیجه رضی الله عنها همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم امت رو تنها گذاشت و بلکه رسول الله صلی الله علیه و سلم رو تنها گذاشت. رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی دیگه وارد خانه میشن خدیجه رو نمیبینند. در این خانه دیگه خدیجه نیست. در این خانه فاطمه بدون خدیجه است. در این خانه فرزندان رسول الله صلی الله علیه و سلم مادرشون خدیجه رو دیگه نمیبینند. فرزندان رسول الله صلی الله علیه و سلم به مانند پدرشون که عمری رو یتیم زیست یتیم شدند. مادر مؤمنان بزرگترین پیامبر تاریخ رو تنها گذاشت. بزرگترین پیامبر تاریخ باید این مشکلات و سختی ها رو تحمل بکنه. 25 سال زندگی مشترک مگر به این راحتی فراموش میشه؟ مگر میشه فراموشش کرد؟ 25 سال زندگی با بزرگ بانوی مانند خدیجه رضی الله عنها را، مادر فاطمه زهرا، ام کلثوم، زینب و رقیه. هر وقت به اینها نگاه بکنه به یاد مادر اونهاست. هر وقت داخل این خانه وارد بشه به یاد خدیجه رضی الله عنها خواهد افتاد. خدیجه رضی الله عنها در سال دهم در رمضان وفات نمود. اون سال رو بعداً مفسرین و محدثین این امت از فرط شدت و غم‌هایی که بر رسول الله صلی الله علیه و سلم گذشت عام الحزن نامیدن. سال غم بر رسول الله صلی الله علیه و سلم در فراق مادرمان، اون لحظه‌ای که مبارک رو در قبر گذاشت چه گذشت؟ الله بهتر میدانه که در قلب رسول الله صلی الله علیه و سلم هنگامی که خدیجه رو در قبر گذاشت چه گذشت. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم با وفات مادرمان خدیجه رضی الله عنها او رو فراموش نکرد. این گونه نبود که بعد از اینکه خدیجه رضی الله عنها از دنیا بره رسول الله صلی الله علیه و سلم به کلی اون رو فراموش کرده باشه و بعد از اون به سراغ همسران دیگری بره. هرگز. کسانی که به ادعای اتباع سنت به تعدد زوجات روی آوردن و ازدواج‌های متعدد داشتن فراموش نکنند، یا کسانی که قصد ازدواج دارند که رسول الله صلی الله علیه و سلم تا 25 سال اول زندگی مبارک، زندگی زناشویی، با هیچ همسر دیگری ازدواج نکرد. فقط با خدیجه کبرا رضی الله عنها زندگی کرد و بعد از وفات ایشون هرگز ایشون رو فراموش نکرد، تا جایی که مادرمان عایشه رضی الله عنها میفرماید رسول الله صلی الله علیه و سلم به گونه‌ای برخورد داشت که من بر هیچ گونه از همسران رسول صلی الله علیه و سلم رشک نمی بردم الا بر خدیجه، مگر بر خدیجه، در حالی که من خدیجه رضی الله عنها را هم ندیده بودم، یعنی در هم دوران نبودیم. از کثرت ذکر خدیجه رضی الله عنها، از بس محبت رسول صلی الله علیه و سلم به مادر فاطمه صدیقه رضی الله عنهما زیاد بود. مادرمان عایشه میفرماید حتی بعضی وقتها گوسفندی رو رسول صلی الله علیه و سلم ذبح میکردن و میفرستادن برای
دوستان خدیجه، برای کسانی که در زندگی می آمدن و خدیجه رضی الله عنها رو ملاقات می کردن و خدیجه رضی الله عنها اونها رو می شناخت و ملاقات می کرد. مادرمان عایشه رضی الله عنها می فرماید روزی از روزها چنان ذکر خدیجه رضی الله عنها زیاد بود که من غیرتم به جوش آمد. طبیعت زندگی زناشویی است. از روی محبتی که داشتم نسبت به رسول صلی الله علیه و سلم و می‌دیدم همیشه اسم دیگری ذکر میشه، غیرتم به جوش آمد. گفتم یا رسول الله، گویی که شما همسر دیگری نداشتین، شما خدا بهتر از اون رو به شما داد. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود به الله قسم که بهتر از اون دیگر نصیب من نشد. اون به من ایمان آورد، اون لحظه‌ای که کل مردم به من کفر کردند. اون اولین کسی بود که من رو تایید کرد هنگامی که مردم من رو تکذیب می‌کردند. اون کسی بود که با مال خودش من رو یاری کرد اون موقعی که مردم با مال خودشون از من دور شدند. اون کسی بود که الله تعالی از اون به من فرزند داد در حالی که از دیگران به من فرزندی نداد. تا اون روز رسول الله صلی الله علیه و سلم فرزند دیگری از همسران نداشتند. بعد از وفات خدیجه رضی الله عنها رسول الله صلی الله علیه و سلم بنابر روایتی که باز هم مادرمان عایشه رضی الله عنها ذکر فرمودند، روزی خواهر خدیجه هاله به ملاقات رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد. رسول الله صلی الله علیه و سلم صدای هاله رو که شنیدن از جا برخیستند، سریع حرکت کردند به دم در و فرمودند خدیجه آمد، خدیجه آمد. مادرمان عایشه رضی الله عنها می‌فرمایند هرگز خدیجه رو فراموش نکرد رسول الله صلی الله علیه و سلم. و چگونه فراموش می‌کرد بزرگ بانویی رو که در 15 سال قبل از رسالت و 10 سال بعد از رسالت 25 سال زندگی مشترک یک بار هم بر رسول صلی الله علیه و سلم اعتراض نکرد، یک بار هم رسول الله صلی الله علیه و سلم رو آزرده خاطر نساخت. و باید هم از طرف رسول صلی الله علیه و سلم و از طرف الله متعال این گونه بشارت داده میشد که جبرئیل امین علیه السلام آمد و فرمود یا رسول الله، خدیجه با ظرفی از غذا و آب پیش شما میاد. وقتی آمد از طرف الله به او سلام برسان و از من به ایشان سلام برسان و به خانه‌ای در بهشت ایشون رو بشارت بده که از مروارید درون خالی است، دیوارهای اون از مرواریدهایی است که خالی اند و در اون خانه لا صخب فیه ولا نصب، نه نزاعی هست در اون کاخها و نه خستگی هست. چرا که خدیجه رضی الله عنها گوی سبقت رو در ایمان رو بوده بود، چرا که ایشون هرگز رسول الله صلی الله علیه و سلم رو در خانه خودش خسته نکرد و آزرده خاطر نساخت و با ایشون نزاع نکرد و مجادله نفرمود. خدیجه رضی الله عنها بزرگبانوی اسلام برای ما، برای خواهران ما، برای مادران ما الگوست در صبرش، در استقامتش، در تواضعش، در درک والاش، در خدمتش به اسلام، در تنها بودنش، در حمایت در ابتدای اسلام با تمام وجود خودش اسلام رو دفاع کرد و رسول الله صلی الله علیه و سلم رو حمایت کرد. جا داره که از رسول الله صلی الله علیه و سلم به همسر بزرگوارشون خدیجه رضی الله عنها درس بگیریم در راه تحمل مشکلات، سختی ها و مشقت هایی که در راه دین هست، در راه رنگ بردانی از دین هست، در راه اتباع از دین هست، در راه عمل به دستورات اسلامی داریم که اگر ما چادری پوشیدیم، اگر ما روزی پایبند بودیم به دین و در جمعی قرار گرفتیم و ملامت شدیم، فراموش نکنیم که خدیجه رضی الله عنها اولین بانویی بود که ایمان آورد در مکه‌ای که مردم نمیپذیرفتن این کار رو. اولین کسی بود که نماز خوند، هرچند که آیات نماز واجب نشده بود نماز اون زمان، اما نماز بود و نماز میخواند و قرآن تلاوت میکرد در حالی که نماز و قرآن رو مکه و مردم مکه نپذیرفته بودند. مال خودش رو فدای راهی کرد که هیچ کس اون موقع فکرش رو هم نمیکرد که یک روزی دنیایی رو فتح بکنه و فدا کردن این مال هم به معنای جنگ و اعلان جنگ با مردم مکه بود. خداوند از مادرمان خدیجه راضی باد. الله از رسول الله صلی الله علیه و سلم و خاندان ایشون برای ما درس ها گذاشته، برای ما عبرت ها گذاشته، برای ما الگوها گذاشته که جایی داره خودمون رو مزین بکنیم. امیدواریم که الله تعالی ما رو با مادرمان خدیجه رضی الله عنها در بهشت
محشور بگرداند و با همسر بزرگوار ایشان سردار کائنات رسول الله صلی الله علیه و سلم و با امید اینکه متبعین خوبی باشیم برای مادران و برای پدران اسلامی خودمون، بانوان صحابه و مردان صحابه و رسول الله صلی الله علیه و سلم. امید آن روز همه شما عزیزان رو به الله تعالی می سپارم. شاد و خرم و پیروز باشید.